دوستا و قومای گل سلام. یک دادایی که است مرا میسیج کده و درخواست کده که ما یک ویدیو درباره ADHD جور کنم. ما از این پیش در نظر از ما یک ویدیو که است درباره این موضوع جور کدوم دیگه، لیکن ما که است میسیج از این دادایی را میخوانم و در این ویدیو که است ما ذاتی تجربه از خود خوره بیان منم و مگم که چطور میتونین، مطلب ما دیگر کار ندارم، ما در بنیاد ذاتی تجربه از خود مگم که یک چیز را که شاید تو در نظر از خود تو ضعف تو باشه یا دیگه خیال کنه که ضعف است تو است، او در اصل میتونه سوپر پاور است تو باشه. خب ما نمیخوایم که مطلب یک گوره فالس انکریجمنت بدم، یک امیدی دروغین بدم. نه، ما همزه خاطر که مثال از خود میدم، چرا که ما خود از ما قد ازی ADHD مطلب چیزا آفیشیلی دیاگنوز نشدم، لیکن ما پورا علامات چیره خبر استم. ما از ریزگی که است استرگل خور خبر بودم. یعنی ما اولنا روزی که ما اسکول قدم اشتم ما خود ما ریالایز نکردم از بعد بابی من ننیمه که قصهش مکت ما فهمیدم از بعد دوران اسکول ما پورا استرگل داشتم تا این روز را ما که است او استرگل دروم، لیکن ایر ما دینوان استرگل خیال نمونم، ما کستر دینوان ضعف خو خیال نمونم، بلکه ما دینوان استرنگت خو، بلکه ما دینوان سوپر پاور خو. بس ما اینال استوری از خود خور مگم، چندن استوری از خود مگم، چندن قصه از تجربات خو مگم. لیکن بیل اول ما میسیج از داده بخوانم. وجهی که ما ویدیو جورم، وجهی که ما میسیج از داده ما میخوانم نه صرف برای که مطلب ما بگم برای از شاید برای نشاید هلپفول باشه، برای نشاید مددگار باشه، شاید یک بلوک آدمای دیگه هم است لازمی است من معاشره کلو است که از این سیچویشن تیر میشم. بعض اوقات او آدمایی که اکسپرت است، پروفشنال است، دنوان مثلا سایکولوژیست است یا سایکاتریست است یا فیزیشین است یا مثلا تیچرز است، اونا بعض اوقات آدما را صحیح مشوره نمیدن. ما چرا که اونا پروفشنال دیگه بله سرش مشغوله، یک انسان است که بله سرش مشغول است، خالی کیس که مطلب او زیاد پرسنل زیاد توجه داده نمیتونه دیگه. او مطلب پروفشنال اوپینین خود داده موره طور در عنوانی یک پراجکت یا در عنوانی یک زندگی یا در عنوانی یک شخصیت یا در عنوانی چیزا که طور تو نمونه دیگه. مطلب مثلا خاطر ما گفتم شاید یک گلوگ ای که بابا هم باشه که مثلا اولادش ADHD داشته باشه دیگه ایزی سیچویشن فیس شنه. بازم خاطر ما گفتم ما بیل ما ذاتی استوریز خود رو قصه کنم، شاید شما اگری کنین که این منی چرکی او خو مطلب یک اسپکترم داره، این طرسته که بعضیا کم داره، بعضیا بسیار شدت داره منشی. مطلب ما کیسس خود رو برایش قصه منم، میتونه امیدنم برایش مددگار باشه برای بعضی که بابا که اولادای چیزی سیچویشن تیر میشن، ده بعض آدمایی که خودون چیزی لا سیچویشن داره شاید برای نامددگار باشه. خب تایم که مرزاینمونم موری اول که است پیغامی از خوار خوره که استمو میخوانی. مگه سلام استاد، امیدوارم خوب باشید. لطفا نام من را ذکر نکنید و اگر امکان دارد به صورت ناشناس در مورد این موضوع یک ویدیو تهیه کنید. از دوران کودکی احساس می کردم با دیگران فرق دارم. تمرکز کردن برایم بسیار سخت بود و در صنف یا هنگام صحبت کردن دیگران ذهنم معمولا جای دیگری بود. همیشه از پنجره بیرون نگاه می کردم و اطرافیانم به من می گفتند که زیاد خیره استیر نگاه نکنم. حتی امروز هم این مشکل را دارم و گاهی آنقدر خیره می شوم که چشمانم درد می گیرند. مشکل دیگری این است که وقتی کسی با من صحبت می کند معمولا بار اول متوجه حرفش نمی شوم. انگار صدا را می شنوم اما مغزم چند ثانیه بعد آن را پردازش می کند. معمولا مجبور می شوم بگویم چه گفتی و وقتی طرف دوباره تکرار می کند تازه متوجه می شوم. اول فکر می کردم مشکل زبان انگلیسی دارم، اما مشکل انگلیسی و فارسی من خوب هستند و مشکل بیشتر در توجه و پردازش اطلاعات است. همچنین همیشه احساس خستگی دارم. وقتی میخوابم خوابم بسیار عمیق است و بیدار شدن برایم سخت است. حتی اگر 12 ساعت بخوابم باز هم خسته هستم و احساس میکنم کاملا بیدار نیستم. بعضی وقتها احساس میکنم بدنم کار میکند اما ذهنم حاضر نیست. روانپزشک برای من ADHD تشخیص داده و دارو تجویز کرده است، اما هنوز همه مشکلاتم برطرف نشدن. حتی یک بار بعد از مصرف
دگزامتفین به جای اینکه بیدارتر شوم چند ساعت دیگر خوابیدم. علاوه بر این خیلی زود از جا میپرم و نسبت به صداها و حرکتهای ناگهانی واکنش شدید دارم. تمرکز روی درس و یادگیری برایم بسیار سخت شده و این موضوع روی آینده تحصیل و زندگی روزمره‌ام تاثیر گذاشته است. سوال من این است: آیا همه این علائم فقط به ADHD مربوط می شوند یا ممکن است مشکلی دیگری هم وجود داشته باشد و افرادی که چنین شرایط دارند چه کارهایی می توانند انجام دهند تا زندگی و تمرکزشان بهتر شود؟ ممنون می شوم اگر در مورد این موضوع یک ویدیو آماده کنید. خب قوما شما این علامات را که این خوار مدر میگه تمام از نکست ما از ریزگی داشتم و تا هنوز را هم کست اینمی علامات کست منی از ماسته امیال که امیال ماسته ما قد او آدمایی که ما سالها کار کردم کم از کم هفته 3 روز کستمو مینگر یک دیگه خوره و هم کار کرده بعض اوقات ما نمایش زیاد مره. یعنی نام بسیار اول خود نام یاد گرفتو بریز ما سخت است. قدر کس که اینترودیوس میشم نمایش زیاد مره و یک است خودشم خبر هستند که بسیار امبریسینگ است. یعنی تو بسیار شرمنده میشی که یاری آدم تو خب منی فیلد از مو ایتر کار است که گلو آدم ما مور بعض اوقات تریول آدم است که از تریولر کار نه ما قد از مو اکسیما کار نه باز مورن کانترکت ختم میشه مورن بعض یک چند دیر گم است بعضن که است خو یک ما یک فیلد کار خسر کار از ما قد آدم بسیار زیاد است و آدم منی هم کار از مو بسیار زیاد آدم ما و مورم دیگه بعض اوقات آدم ما خودون خو اینترودیوس نه نام خورم مر موگه باز یک 2-3 روز بعد چه یگو از ما پرسان یار فلانی ما نامش زیاد مرفته یا او فلانی باز ما بعض اوقات دیونسی ندف نامش پرسانم لیکن ما اول بریز ما امبریسینگ و تکنال ما مطلب امور میگم که مطلب یک چیزی که تو باعث تو خلنی باعث زفت است ما دنوان سوپروار خلن ما دایرکت میگم یار ما بریز ما نام یاد گرفتو که سخت است دیگه ما باعث شرمندگی ما بار پرسان میگم ما بریز ما سخت ما که نام خوری یک دفعه دیگه هم که ما چیزا کنو توخ مطلب چیزا نشنی تنی که مطلب ما توجه نمیدم یا مستر ما تو ایگنور نام تو زیاده مور نه این مطلب یک است دیگه مطلب قد میموری از ما که است و دیگه نمبرز که است بریز ما بسیار یعنی ما فون نمبر گو فون خورتوخ ما بدلید نکردم فون خو بدلی کردم لیکن نمبر خو بدلی نمون چرکی اگر ما نمبر خو بدلی کنم باز یادگیری زو که است بریم سخت میشه پاسورد که ما چنج سرکار کی مدری از خاطر سکیوریتی دیتا کی مو استعمال نی مجبور است ار چند دیر بعد مو نو پاسورد چیزا کنیم دیگه ما بریز ما بسیار مشکل میشه دیگه ما خاطر بله فون خسته اشتم بعض اوقات که ما یک زمان که ما کلینیکال رفتم کارم رفتم 2-3 پاسورد که مجبور استعمال میکردم دیگه ما برای فون خو مجبور بیشتم چرا که پاسورد زیاده مور اینی نام نمبرز ای که است چیزا میشه و این مثلا که است ریسنت اسکولینگ که ما داشتم نال ما که است شمور اگزمپلاش میدم این دادایرم که است ما برای اگزمپلش که است میدم و موگم که مطلب این چیزی که تو دینوانی ضعف و خیال که تو مگر ای که است د تحصیل از ما یا د خواندو از ما و بله پروفشن از ما که است سرانداز بشه ما میگم این بله پروفشن از ما سرانداز میشد لیکن ما ور دینوانی کمزوری خ نمیگم او بله پروفشن از ما مثبت میام آدمی که مطلب ما ناماره د سختیات میگم چرا که اینال کار از ما قد دوایی زیاد است نه قد نامای مریضی که است زیاد است فیلد از ما هیلث است دیگه معنی زی دیگه باز قد علامات قد سیمپتومات است مو زیاد سرکار داره ما دکتر نیستم لیکن فیلد هیلث داره دیگه باز اینال مو چیکار نی منی زی دیگه باز دیگه مثلا یک دفعه میگره بازو که است یاد میگیره بازو میگه خو ما یاد دارم دیگه باز بیغم میشنه لیکن ما برای که مثلا یک چیز د یادم بوم نه ما کسی یک رفرنس ضرورت دارم نه نام مثلا یک نام ما خبری که نام ضرورت میشه مثلا ما یک نام دوایی برای که ما مثلا د یادم بوم نه بس ما کسی مورم تاریخ زور میخوام خوی دوایی چطور دریافت شد باز خوی کسته چی کرامتای دیگه داره علاوه زی ناجوری بله کدام علا بازی چیرنگ علامات داره بازی مطلب چیرنگ سیمپتومز کاز نه مثلا کسته چی مونه خلاصه کسته ما بسیار کوشش نم که استوریا را برای زو پیدا کنم تاریخش پیدا کنم چیزش پیدا کنم تو خنال یک عام آدم که مثلا میموریش خوب است نه ام یک دفعه که ور میخانه میگم ما یاد دارم بس ختم لیکن ما برای که د یادم بمونه ما ضرورت رفرنس دارم نه ضرورت یک کانتکست برای دارم بس ما پورا هیستریش بخوانم ریزنینگش بخوانم چیزش بخوانم تو کو از خاطر یک ضعفی که ما دارم او که استرنگت مجرم چرا که ما دوباره زو فول دیپ نالج پیدا کنم بعض وقت که خدمت که میشنی تو که گپ میزنی اونا فول پریشان میشم یک خز دیپ میگم چرا که ما مجبورم
این تنی که مطلب بزوچ کار شوق تم مشانه چرا که تو نالج تو که دیپ نالج من یک فیلد تو داشته یک چیز دیگه یاد میگیری قد دیگهش کانکشن بیل میشه تو تر کانکشن پیدا نی که نرمالی دیگه آدم سوچت نمونه تصورش چیز نمونه بس امزو خاطر که او یک چیزی که درو ضعف است نه که مطلب کمزوری نام دیگه نام خالق آدم هم نیست قد یک بلوک چیزای دیگه است بس او د جایزی که ضعف از ما جوړ شنه او کسته استرنگت ما جوړ میشه البته بس امزو خاطر ما برای کی منال مثلا مو کی ریسنت سکولینگ که ما داشتم ما قد بچامش نی مو عمر از ما کم کلان دیگه بچا فول نوجوان بچام که است قد از مو ما داشتم نه جلدیات میگیره میموریای نوجوان آدم بس محترم شارپ است بس ما خالدی کی تو یک کنډیشن دری که نام ما برای تو سخت یاد میگیری و ازیات تو موره بس دیگه نال مو چیکار نی بس گرنام استن یک کتاب میخونه یک سورس میخونه ما برای میزی یک چیز که ما که مالتیپل سورسز میخونه اینطوری که ما مطلب کلو خرچ منم نه ما چیز خرچ نم نال فر مثال ما مور کتابای منی امریکا مطلب یه چیز خوبیه داره دیگه نال ما یوست کتابای کونش کسته تو مثلا هر کدام کستمر $2.5 یا مثلا $5 کستمر لام شي اما 4-5 دنه کتاب بندل که میخوایم به شیپینگ شکسته برای ارزان میشه بس ارزان مطلب کم سرچ مونم دیگه ما مختلف سورس های متریال میرم هر کدامش میخوانم تو هر کدامش کسته دزمه چسبید انال دینوانی مثال دادیم کسته درو گبی چیزر مثل انال تو یک کتابی که مثلا مر کافی هلپ کرد مطلب انال تو اگر تو کنی برای دام بسته انال منی امریکا خوبی دیگه داره که او کتاب است که تو میگیار برای او آدم است که اونام گیار ما زیاد ذهین نیستم فول دمپ ما دیگه فول از دمپ شروع منم تا فول کامپلکس رکسته یک سریزی رنج رنه بس او فایده از ما میشه که دمپ کتابار که تو میخوانی مطلب او که واتر داون کتابار میخوان بالکل سیمپلیفاید یعنی ما مطلب دنوان اگزمپل شی مطلب شمور که درون شو خوارز مچر که دواری ADHD که مطلب ما یک اگزمپل شی تو مطلب زیاتر که است ویژوالز است چقدر پورا متریال چقدر مطلب منیزی ساده کده مثلا که است دفینیشن چه تور ده ریسک فاکتور چه تور که است میده تور یک پیکچر شر میده تور سیمپتومز چی میده نال مثلا اخوارمو که است گبی میزد نال مطلب اینا گبی هایپر اکتیویتی نزده منیزی دادیمو لیکن هایپر اکتیویتی ما درم مطلب امپلسیویتی که است اینا گبی امپلسیویتی زده که مطلب شورت اتنشن سپین تری تو مطلب اینا گب زیر نزده که مطلب تو دیفیکالتی که مطلب ویت نمیتنی برای ویت کدو برای تو سخت است ای علامات منیزم است مطلب تو اینترپشن که است ما بسیار دقت داشتم ما وقتی قد مردوار دیسکشن که گب میزنی پیش از اینکه گپش ختم شنه وسیله حال خو بسیار شده چرکی فیلد پروفشنی که ما آدم سلام نشمنده مورد جور کده که مو گوش یعنی مطلب گبزدو منی لیکن از گبزدو که دیال زیاد ما گوش چرکی بلیزی ما کلو کار کدم چرکی ما خبرم که اضافه از ما بده که مطلب مو دوران دیسکشن مو انترپت میکرد پیش از اینکه گو گپ هم کامل کنه مو گا جب میزد گپ از خود کسته چیزانی خو این مطلب نیست که مطلب ما از لحاظ اخلاقی مطلب ما پست استم نه این از خاطر ریزیست که مطلب تو ADHD که تو داره نه مطلب تو نمیتونی حوصله نمیتونی امپالسیو است دیگه تو میگار ما جمپ دیم بس برای استو کس بس امزو خاطر لیکن او فیلد که مو داره خومانیزو کمیونیکیشن همی حصه تراپی است بس مو مجبور میشی تو گوش کنی بس ما برای بسیار کار کردم که صبر کردم حوصله کردم که بیل بعض اوقات گبای مردم ما سینس نمیده بعض اوقات کس حوصله سر میگم نه بعض اوقات گبای مردم بالکل کیله غلط است لیکن ما مفهم که یک آدم ناجورت که ما برای صبر کنم حوصله کنم گوش کنم بس ما میشنم گوشنم حوصله نم گوشنم بس نتیجهش بس خوب برو بدم شه بس امزو خاطر یاد کردم بس صبر حوصله یعنی مطلب بریزی خوب بسیار زحمت بسیار کار میخواد تو مطلب یک چیزر کن بریک نرمال آدم بسیار صحیح است که آسانه دیگه مطلب تو میشنی گوش نی تا که واریزی گبش ختم شد و گب خود خمونی لیکن بریز تو بسیار مشکل است که مطلب تو که امپلسیو است تو اینترپت نی مردم آره بس اموتر کسته این اتنتیونس که مطلب دادیمو که مطلب ایزیلی دیسترکتد مطلب دیفیکالتی کانسنتریتینگ است فیلیر تو فینیش تاسک چانسز است که مطلب تو تاسک فینیش کدوش برای تو کمزوری باشه لیکن ما اور نشتم مطلب برای ما سختیا بوده شاید قوما خبر نباشه ما خالی برای PhD کسته ما 11 سال زدم چرکی توتال ما دو توتالی نو تاپیگار کسته ما از غول بدرم تو نو تاپیک نه تو دیفرنت فیلد کسته ما گرفتم که منی از او فیلدایی که ما درو میخواستم بایم یک مطلب اکسپرتیزی ادوایزر بود یک دنیش توتال نه بیولوژی دیپارتمنت از ما داشت نه جیولوژی دیپارتمنت ما داشت ما باید خود خیریات میدادم
خب وقتی که تو یک چیز میخوای سلف تارت کنیم خاطر خود لنگتی شد پروسس ما چرا که یک اوریجینال ریسرچ بود مور متریال هم بلش میلاونم شد اکسپرتیزم نباشه متریال هم نباشه تو خود سلف چیزام که تو کنی خب بس خامخا تو لنگتی میگه لیکن مقصد دیگه بزمسته که یا 11 ساله که ما درو گپش میزنم صبر و حوصله دیگه اگر مثلا ما اگر صرف بله این کندیشن بله چیزی ما میشتم خب نامکمل من لیکن صبر و حوصله نه one day at a time ما چیزی انگلیسی بسیار کلو خوش دارم مگه یک تاسک ده یک وقت صرف یک کار ده یک روز ده یک مطلب ده یک چیز را هر مثلا نال مثلا تو بخوای ما 1000 صفحه بخوان 1000 صفحه بریز مو ریاد ما سخت است لیکن اگر تو میگی ما روزی یک وقت یک پاراگراف ده یک وقت یک پاراگراف او یک وقت است تو میتونه مثلا ما 10 منیت زدم از بعد ما حوصله نمیتونم ما یلن بشه جان چلن مون بریک گو کار دیگه پس ما بس یک پاراگراف دیگه بس ما باز یک پاراگراف دیگه باز یک پاراگراف دیگه باز یک پاراگراف دیگه نال مطلب ما خالی شمار میخوایم بگم که نال مثلا اینی پورا کتاب رو تو کنی که مطلب اینجی تریتمنت شما است پورش تمامش بل یک صفحه دیگه تو خو یک بسیار دم داون چیزش است نه بسیار سیمپلیفاید اوور سیمپلیفاید دیگه نال مطلب علی تو برای هر فیلدش که تو کنی مثلا یک کتاب است که بسیار سیمپلیفاید لیکن تو ما دینوانی چیز که است یک سورس که ما استفاده خب دینوان یک سورس دیگه یک اونموت دم داون که مطلب ما یک ریسنت فیلد که دولش داشتم toch turmga enklex aren که است questions and answers made incredibly easy بزنال toch منیزی 6500 دانه سوال داره من مطلب دن سینیم $4 که است خردم toch نال منیزی 6500 منیمزی کتابم است چه قص بریگه که پورا دیتیل متریال تو سمجھاونه برای پریکټیس 6500 دانه خب لیکن ما صرف بریزی ریلای نکدم ما متر که است سوالار برو بدر کدام که مطلب مختلف کمپانی‌ها داشتن مختلف چیزا داشتن از آنلاین کنش نخریدم ما مطلب گفته از نه که مردم که دوزی که برو بدر کده ما از منی چیزا از نه برو بدر کن خودم خبر نیال مردم دیتا که است منی کلاود ذخیره نیال تو گوگل هم که است تو کلاود میده دیگه تو اکسس میده ما فایلای مردم که است پیدا کردم از منی دیسکشنایش که مردم شیر کردم و برو بدر کدام بس اونها کامپلکس کته برام که است تاولی چیزا کدام دیپ سیکر گفتم یار تو میر که است برو بدر کو فلافش که است از منیش برو بدر کو ایر که است بایرو د شکل هیستوریکال که است بریزم بایرو کی آسان است بزرگ بردم د پی دی اف کنورت کدم پی دی اف که است بردم بلی ساوند که است بلی آدیو که است اگر ما میال بلی یوتیوب بندختم یک گلو استودنت های دیگه که است از استفاده میتونه زحمتایی که ما کشتم شاید ما داینده کنم بریز نکسته او بس ما چی کار کردم که مثلا نه صرف ما میشنم میخوانم لیکن وقتی که ما مندم شمور د صورت آدیو د گوشخ کست میزنم او بریز ما میخوانه اینمی کتاب را رنگیم زی کتاب آور کست پورا کورس پرو متریال است کست دنوان سوالش کست ما میشنم د صورت آدیو یک چیزی که ما خواندم آلردی چند دفعه ایدنی که مطلب ما فول دام داون سادهش خواندم پیکچر ویژوالایش خواندم بس ما آدیو کست گوش کردم بس ما شیشتم ویدیوهاش کست توخ کردم یعنی از مالتیپل سورس مختلف ذرایع کست ما استفاده کردم نرمالی ما بچاره که ما و سوال که ما پرکتیس نو انواع اقسامی که نه صرف پروفیشنل لیولی که مطلب تو یک کمپانی که است برای تو جور ونه اسکولا که است برای تو جور کده که مطلب ما سوالایش کست شیشتم پرکتیس کردم خود برای اگزامش کست بلکه ما ای آیرم کست میگم خو یار تو مطلب مر اوتر سوالا بدی که نرمالی کست تو پروفیسورا پرسان تو ترکی سوالا که مثلا تو فیل منه نرمالی اکثر استودنت ها دزو کست فیل میشه یا اکثر مردم ها کست میس جج منه یا اوتر جایر بدی که مردم ها مطلب صحیح سوال نمیفهمه تریکی سوالا تریکی چیزا کسته بیدی تا که ما کسته پرکتیس کن چرا که تو نمیخوای که تو دگو سرپرایزز باشی نه از خاطر چیز از خاطر که ما نام زیاد مور نمبر زیاد مور تریکی سیچویشن بود رنگی چیزا امپالسیو بودی تو میگی ما یار ور خطا نشم بس تو چکان از بس که تو کلو پرکتیس نی از بس که تو کلو میخوانی از بس که تو چه زمانی نال فر مثال اگر دیگه روز یک گنته میخوانم و روزای آورز دیگه میخوانم و چوتی موتیخ چیزا نی دیگه اینی اکسترا قربانی که تو میدی تو خبر اینی کمزوری مسته بلیش که تو کلو کوشش منی تلاش منی مختلف ذرایع استعمال هر اویلیبل ذرایع که دگیر تو مایا بعض وقت ما قد استودنت ها کی ششتو ما قد پروفیسور کی ششتو مگیار تو وقتی که تو گریجویت که تو کتاب اخ دزم سودا کنو سورسز متریال استودنت ها کی فول سمارت بودن شروع کسته چرکی اینال رنگیز مور ادما کی کلاس کی استارت میشه تو من یک نو فیلد موری من یک چیز موری
چرا که مو نام یاد گرفت و بریم سخت نمبر یاد گرفت و از مو سخت نو ماحول مو کست استرگل نی ادجست کدو کست بریم مو شروع مو سلوی لیکن یک دفعه که تو قزاد مهنت کردی بس تو قز دیپ که تو موری دیگه از بعد درس قز تایم تیر میشه منیز تو قد دیگه فاصله گیپ کلو میشه چرا دپت نالج که تو داری و کنکشنار که تو بیل زحمت که تو میکشی از سر دیگه بسیار زیاده و زحمتای شروع که تو کلو سر دیگه نسبتا بسیار زحمت میکشی لیکن او زحمت آسته آسته نشون میده خود هر کس تایم تیر میشه تو فاصله منی اردوش کستفن چرا که زحمت است تو فالتو نموره دیگه هر کس که تو مغزی بخشش باشه لفظ مایستان هر کس که انسان مغزی سلو داشته باشی تو که بله کلو بلش کوشش کده مغز دیگه هر دفعه که تو گو کار که منی بلش توجه میدی مغز نو کنکشن جوړ هر کس نو کنکشن زیاد شد سیلز هم ممنه خلیه هم ممنه تدا چه سلول مقزمنه لیکن کنکشن ها منیش بازار چقدر که کنکشن منیش زیاد میشه اون مقزو هایوی میشه دیگه مقز رفتاری سوچ رفتاری معلومات رفتاری کنکشن جوړ کدو منیزو که تیز میشه بازار مقز مغز تو دیگه که تیزتر چیزام بازار مقز تو زیادتر اسمارتر جوړ میشه اوور تایم یک چیزی که مطلب تو زول از سر دیگه بسیار سلوی بسیار دامبه بسیار پاسی بسیار زیاد استرگلی لیکن اوور تایم شرطی است که تو بگیاری کست ضعف از منی ایما کست سوپر پاور از ماسته دیگه این عالم کست ای دادی از مو کست مگیار ما که چیزامونم برای ما کست مشکل میشه مثلا ما کست توجه دادن میتونم یا ما بعض اوقات کست بلینک اوت برای ما مترشن ما منی کلاس روم مشم اگر پروفسور مطلب کم اینترستینگ نباشه ما گا چیزا زیاد موره لیکن ما اینترست که ما منی کلاس لپتاپ خو بردم سونه که مطلب میدونن که پروفسور مو کم سلوه یا مثلا کست مطابق چیزی از منی دیگه تنشن باید تنشن از مو چیزا باشه کتاب یک لبه دادم لپتاپ خیلی لبه میلم سونه که میگن که پروفسور کم بورینگ یا کم چیزا است انا ما متریال خود ما سل ویت نمیکردم که مطلب پروفسور مریاد بیده ما متریال شتوم کردم شروع که مطلب چیز مریاد ما خود مکسته باشیم بای خان مطلب ما سلف تات هستم دیگه فول ریالایز کرده استودنت یک قدس واسه گلش برای مشوره اومد که آره گلش کمزوریای چیزام کرد الان گنا نیتیو اسپیکرز اونا از مو کدای کبابش خانینده و مو از که تر ماده که کبابیز مو نخانینده و موز بلوچستان ماده یار موز کویتا ماده لیکن چرا میتونی از خاطر رزو میتونی که خبر موز بس که کلو سورس کلو متریال استعمال دیگه ما کس مشوره گر ندارم نه نال مطلب خب منیزی فیلد ما نال اینی گبر کسته که دادیخ میخوایم بگم که یه خو اول تو باید ریالایز کنی که این ضعف که تو داری ضعف تو باید ضعف نگیر تو باید منی سوپر پاور خود استفاده جور کنی منیزی تو منده میشی چرا که تو ذهنی کار نی چرا که تو سر دیگه زیاد زحمت میکشی چرا که چیزا منی چرا که تو خبری که نام زیاد مور خبر نمبر زیاد مور سلو یاد میگیری اتنشن تو چیزا مشه امپلسیو است بس تو کوشش تو برین که تو فوکس تو بمونه برای چیزا کنه تو خود زیاد بله برین خود زیاد زور میسنی دیگه برین تو سر دیگه که زیاد کار نه بس برین است تمام زیاد انرژی هم کنزیوم منی جان انسان است تمام زیاد انرژی کنزیومر خو برین است دیگه بزمزو خاطر مغز انسان است بزمزو خاطر تو کی اثر دیگه که نسبتا مو زیاد مندم میشه ای واقعیت قد از ما است ما سر دیگه که بسیار زیاد مندم شو اسکول که می خانم زیاد مندم میشه بس خاوتم لینک است دیگه مثلا کستم یار مو 5 घंटे 6 घंटे खाओ که مو مندگی راس میشه مو مندگی مو راس نمیشه د 5 6 घंटे مو باید فول دیپ خاو کنی و لمبه خاو کنی بهله کستم مو ریلکس میشه یا بعض اوقات مو بعد از خاو بال میشه مندگی کست نیه مجبور میشی دیگه شات کیفین دیگه زور کیفین خود کسته بدانی یا د زوری واک کسته یا د ضرورت او یخ که دروی موشیه چیزانی مطلب ما عزیز استرگلز تیرشتم ما خبر هستم لیکن و چرکی تو خبر استی بز امزو خاطر تو باید بریز خود گول سیتینگ مونی و بریزو تو باید گریت که د انگریزا کی میگه باید تو دیگه بریزو چیزا کنی و تو خبر که یار ما ضعف دارم بس لازمی نیست که مطلب بگم یار ما پورا کتاب دیگه روز میخوام نه مثلا ما کست یک پاراگراف خواندم مونم گو کار دیگه بس برم ما مالتی تاسکینگ رو 4 5 چیزا اون دیگه وقت یک چیز یک کار کردم بس یلانم دیگهش منم دیگرانم بس اپس مایم مطلب جانش یلانم لیکن ما اور وقفه بس چی کار میشه که اوور تایم چیزام شه بس مالتیپل سورس رنگم انواع اقسام تکنولوژی کسته ما استفاده خود تو باید کم اینوست کنی دیگه برای خود ضرورت میشه دیگه عالم مالتیپل لپتاپ مالتیپل کامپیوتر مالتیپل فون کتاب برمار انواع پرینت مونم میخوانم آدیو گوش مونی هر کار دیگه تناخ میشنه سوچ مونی ریپیت مونی کوشش مونی ار تیچینگ خب بعض اوقات مره چانسز بوده که مثلا مر گفته خب بیا تو کسته یک ایسه کست استودنت پڑھاو گفتم نه یار مو
اول بلیس خود ما وقت تایم ندارم ما بیله کسته برای تایم از خود کسته آماده دیگه مطلب آفرز آماده اپورتونیتی آماده که یک ما ماست پوش دیو نبودم آماده وقت نه دیگه تو لیت چرا که فوکس میته ایته ما برای خود کسته سر فوکس میته ما نمیتونم مطلب تنشن خگه ما پس کنم از بلی چیزا کسته چرا که تو زاف خبری دیگه تو خبری که تیچینگ کسته زیاد است تو انرژی کشنه تو یار ما د زی تایم ما قضیه انرژی ندارن که مثلا ما کسته یک سی تایم کسته ما برم بلی تیچینگ کسته خرج کنم لیکن اگر چانس ملاوش نه تیچینگ هم کسته خوب است یک منبع چیزا کسته خب این مطلب یکی سشت که ما مطلب برای از داده خو چیزان بزیت نیست که یار ما صرف کتشت بودم نه ما از ریزگی خو اینال مثلا ما استوری خور کسته قدش ما قصه کنم چرا که ما خود مریضه بودم ما کم دیادم منده لیکن نه ما قد بابی ما کسته قصه رم کرد دیگه ما مطلب 4 ساله بودم که د اسکول مور کسته ادمیشن میکروا کده بابی از ما کسته اسکول نخواندد ننیز ما کسته اسکول نخواندد در دوش کسته نخواننده بود خبر نبود دیگه مطلب خالیز مردم پرسان کرد دیار خوب اسکول کسته دمینش کجا است وزنا گفت او زمان کسته اسکولی کریسچنز کسته میشنری اسکولز کی منی چیزا بودن مثلا د توغی رو شما شاید دوستا کسته خبر نیم که اسکول منده نمنده د نام سنت تریسا کسته د نام سنت تریزا از رگور سنت تریزا او سنت تریسا کسته د زو اسکول کسته ما 2 سال ما رفتم که مطلب اسکول فیس والا پرایوت اسکول دیگه ما رفتم ما کسته منی 2 سال ما یک الف ب لکای کدور یاد نگرفتم یک ای بی سی دی لکای کدور یاد نگرفتم بابی از ما بیچاره پریشان قد بچه از ما چیز مسئله دیگه بزو کسته ما رزوات بدلی کد دیگه اسکول رفت از بعد کسته ما خواندو یاد گرفتم از بعد بابی گفت ما خب اسکول کی چنج کرد مطلب گفت خب چیزا نکرد چرا او اسکول سنتریزا کسته اونا نفهمید اسکول کلاس رومای کټ کټ داشت کریسچن مو کسته میدما داشتی که ساڑی موبشید میشیشت اینجا بز یک دوسه دنه مانیتر داشت اسکول چیزم کد بله بلک بورد اینجا پڑاوم کد دیگه تور پرسنل اتنشن نمیده دیگه اسکول که مو رفتی او کسته مور پرسنل اتنشن ټیچرش کسته فول پرسن تو پرسن مطلب مانم گو مطلب کلاس روم مو داشتی لیکن ریزه کلاس روم بودو او خزم لیکن انکریجمنت پنیش بود مهربانی टीचर कद मेहरबानी आमाद कद इनकरेजमेंट आमाद कम मतलब द मार्क द दो कम जेनरस कस्ता بود कम पर्सनल अटेंशन कस्ता بود पालिम दिगन मतलब اول نه دفعه ما وش کن که टीचर با دست پنسل میگره بله دستو لکای نقطو الف یا قطو ب قطه آفرین بس تو یک دانه کستا خوب گود مارک کستا تر بیده یا مثلا گو فول تو خود از گیفت بس او ماحول او چیزا که مات بس او کسته چینج کرد نه یک انکریجمنت که میده ما من دیگه سال ما دیاد از مثلا دیگه سال ما کتاب مرفتم از لایبرری می اوردم استوریار کسته میشیشتم میخواندم کسته فول منی کتاب کسته دوب مشتی خود تو کو دیگه است که مطلب دادی خو ما استوری از خاطر از گفتم که دیونه است که تو میخوای تو بریزی چیز کسته تو آدمار زره داره که اونا سپورتیو باشه اینا مثلا مو منیزی ملک مو مشنی بتقسمتی اینجی سوشل سیستم سوشل باندینگ رنگه کویتوری نیه دیگه رنگه آزرگور نیه اینجی ما سپورت سیستم ندارم اینجی هر کس است جج نتور هر کس خاص طور تو فارانه تو فول جج میشی چون تاکی تو گب میزدی خو علمو اکسنت داری علمو ماده کلان امور ماده مخ زبانو بدلی نمیشه اولتای ریزی که ما نه جلدی لهجه مردمار کست جلدی پیک نه فول رنگه نیتیو وری المخ یاد داری وکابلری مود زیاد است زبان والا مو استرنگت زیاد داری در رایتینگ که مالک این فول فهمیدم شه دیفرنس شي لیکن مسئله ای است که مو اکسنت داره دیگه چرا که مو لیت ماده و لهجه پیک نمیتونه مو آذرگیر لقد لهجه کم میزنی آذرگو کست آذرگو از مو قوم از مو بله زبانی آذرگی از مو لا اعتراض داره دیگه چی که مو انگلیسی گفته یا اردو گفته نه دیگه نال مثلا چرا که مو عمر کلان ماده بس اکسنت داره بس مردم جج نه دیگه مردم که دید که خود تو اکسنت داره مو فهم کرد تو فارانه رسته بس تو جج نه هر چیز تو جج نه بس تو باید نالج وایز سر دیگه زیاد باشی وقتی که تو نالج وایز اسکیل وایز سر دیگه که زور بدی بس او تیم رویا بدلی میشه او تیم چیزا میشه خود تو د زور اسکیل خود د زور نالج خو کسه تو چیکار نه رویا بدلی منی رویا کسته چینج میشه قدستو وقتی که مینگرنه لیکن اگر خالد اول نه دفعه که میگن خالد د بنیاد زبان خود تو خو چیزا نه جج نه دیگه بس همچو خاطر د ایزی ملک مو سپورت سیستم نداره لیکن شما که مثلا اگر تو د کویتا است کویتا تو سپورت سیستم داره گرد بر تو مردم است دیگه بریزی یک چیز دیگه که تو میخوای تو سپورت سیستم میخوای مردم میخوای که تو رو انکریج کنه چرا که نه مثلا تو منیزی این اتنشن است ایمپالسیویتی است نه بس مردم اگر تو
اویرنس की बात है मर्दमार की तो अवेयरनेस भी दी कि यार अगर गो जमान वक्त तो डिस्कशन कदम अगर माँ इंटरप्ट कदम तो बात रियलाइज करनी कि यार अमी आदम किस कम इम्पल्सिव است دیگه تو باید بریش کس کم گنجایش کنی کم سپورت کنی دبلی دانش نزنی نه مثلا چرک مردم از موضوع لا دره دیگه گو کم چیزا گا دبلی دانش کس میزنه بس لیکن مردم که منیش اویرنس باید که یار مثلا گو کم ایمپلسیو نشوم دیا کم این تیچرام کس استادام کس یا فرانس آلمانی فیولیم کس چیزام کس باید کم چیزا باش که یار گو بچه کم این اتنتیو است تو دیگه اورا باید بفهم که یار اگر یه گو ADHD वाला कहते या टेंशन स्पेन वाला कहते इशू दर बरीजी मतलब कम सपोर्टिव माहौल जोश ने अगर गो अचीवमेंट उन्हें गो कार उन्हें गो चीज़ें उन्हें कम शाबाशी भी दी कम इनकरेजमेंट करनी कम कच्ची मेहरबान तर कहते बाशी या अगर मसलन गो चीज़ बार बार कहते रिपीट है ना मसलन एक निशानी इम्पल्सिविटी नहीं है कि तू रिपीट नहीं दिया ना ما قدشمو की गब बिजो मैं रिपीट ना ये गुलुक चीज़ा खालक बुलुक दोस्ता खज़मे इतराज़ नम यार गब रिपीट न को प्रोग्राम दूर दराज न को मांगो सही است یا که مثلا ما چوب بشنم یا که مثلا ما گب زدم بس گب از ما منش ریپیتیشن است ما کمزوری خبر هستم بس ما قبول کردم بس ما دغم شینیم ما دغم اعتراضای مردمان نیستم دغم گواهی مردمان همشم چرا که ما خبر هستم ما خبر هستم که یار ما پوینت درون که ما میخوایم کمیونیکیت کنیم این پوینت فایده مند است بس برای مردمان بعض اوقات ایریټیشن میره بعض مردمان فرستریت مونه که یاری چرا کلو ریپیت نه چری मतलब लिंक थी मुशा लेकिन ये कम से कम माँ खबर है कि माँ पॉइंट हो रहा है कम्युनिकेट करना ठीक है मतलब एक कमजोरी में मालूम मुशा मनी जिम कि यार ज़बान से सही नहीं है या मसलन रिपीटेशन या फिर मिसाल चीज़ लेकिन पॉइंट खमात ना मसलन गप खमात एक कम्युनिकेशन शो तो एक पैगाम को मिलाओ शो बाज़ वक़्त शायद तू वो पैगाम रहा یک بلو کتابا بخانی تو शायद मिलाओश नहीं या मिलाओ नश ना गो पॉइंट है मतलब खो हर कस की ये ख्याल की माय दमनी ज़हन एक इंसान माय यूनिक है बाज़ औक़ात कैसे बाज़ औक़ात तू ये अगर दम वो ख्याल قد तो शेयर ना कर शायद वो ख्याल ज़हन तो ये नया دیگه امزو خاطر مقصد از مقصد که او کمیونیکیشن نه برای چیزا کسته خب ما نمیخوایم دور دراز کنیم نمیخوایم قد استوری از خود شمور بورینگ کنم ما کسته یک سمرایز کنم برای زی دادی خو و دیگه آدمایی که مثلا زیالا استرگل نه و چیزا نه در نظر از ما از دوایی که دنال ما تو پرومر خود دوایی نخوردم چرا ذره دوایی تو نداری اگر مثلا کسته unless که مثلا او قدر डिस्टर्बिंग बाशा की थ्रू नॉर्मल फंक्शन बले तो असर अंदाज नॉर्मल फंक्शनिंग चल के मने नफ्सियात नाल मसलन मने फील्ड हेल्थ अगर मसलन थोड़ा वो मने फंक्शन तो ये गो चीज मने फंक्शन तो असर अंदाज नमशा बस तू नॉर्मल कस्ते तुरी साहब मने इनाल चल के मां बावजूद खामियां खबर है लेकिन मु د میرای سکولینگ में रिकावट न माए د میرای करियर में रिकावट न माए د میرای कार में रिकावट न माए मने फैमिली में कस्ते रिकावट न माए मतलब मने सोशल लाइफ में कस्ते रिकावट न माए इरिटेट मुशा मर्दमा गिर्द वर्दमा मर्दमा फ्रस्ट्रेट मुशा लेकिन मैनेज में तो ना बस चर की डिसफंक्शन नहीं है मतलब द मेराई कार में रिकावट न माए द मेराई जिंदगी में रिकावट न माए द मेराई खानदान में रिकावट न बस माजर दवाई न तो बस नॉर्मल ये कस्ते नॉर्मल हिसाब او زمان ADHD یا مثلا گو نفسیاتی مسئله دیگه او زمان کسته بریز مو کسته مسئله جور میشه که او کسته از روزمره کار تو را پس بنداخته برای تو ریکاورد جوش نه مثلا کسته تو بگیر ما اسکول خواندید نمیتونم ما درو خواندید نمیتونم ما درو یادید نمیگیرم باوجودی که انواع اقسام چیزامونم باوجود انکریجمنت ما درو یاد نمیتونم یا ما मतलब वो कज़र इम्पल्सिव वस्तुओं कि मां मतलब वो तो डिसीजंस में करूँ कि डिसीजंस मर कट्टा फाइनेंशियल लॉस में दे या मतलब कट्टो सोशल लाइफ as मर फुल डिस्टर्ब होने या फुल डिस्टर्ब होने या मतलब मान न में तो एक नॉर्मल फैमिली फंक्शनिंग नॉर्मल फैमिली दश्ता है मान नॉर्मल दोस्त या कैसे दश्ता बाशम बस उन्हों टाइम कैसे तू ज़रा दवाई मुझे कि मसलन तुरा दमज़ू लेवल कि तुर मतलब हेल्प करना या मसलन मान में तो न खार करना फोकस करना मतलब मान मैं खाम भले जॉब बोर मा जॉब खोरना में तो चल ما बस की चीज़ است خود زو شدت زو لیول خونی نه دیگه وقت که اگر تو سکول خانده میتونی وقتی که تو سوشل لایف داشته باشی وقتی که تو میتونی کار کنی بس صحیح نورمال است فانکشن است باقیشی تو میتونی اورچ کار کنی که امو ضعف خوره د سوپر پاور چنج کنی ما مثال بسیار زیاد دارم از منی لایف از خود خو میتونم بیدم لیکن نمیخوایم شمور کست بورینگ در نظر از ما پیغام کست رسنده تنیستم که ضعف خوره یک ضعفی که مثلا انسان داره اینیت والا اور تو میتونی منی سوپر پاور خو چنج کنی
د زوری گریت د زوری پرسرویرینس د زوری از اینکه مثلا قد قوت اراده است و ای که تو خبر است کانشس است و تو خبر است که تو چرا میشه چرا مطلب تو سر دیگه زیاتر زحمت میشی چرا مثلا یعنی دادیم که میگفتم مثلا گو تما دكلكن تون برو طرف ستيرن يا ما قد مردماتون ما ستيرن قد ما مش على ما كوميونيكيت قد مردما خال متب قد ميل هو فرقنا ان قد في ميل بعض قد قبل تو ريلايز مردما تغرق مردما خود جمن تو فول شرم شي مردما خالك تو ستيرن نه متب توغن دي على مخ مرتكي تو کی بیشنی مردم خیال نکردی در طرف از ما درو دو غور تو منه او خبر نه که تو درو دوباره گو چیز درو سوچ نی اما که تو درو کمیونیکیت نی تو د مغز تو دوباره گو چیز دیگه درو سوچ نی غور نی فکر نی لیکن تو که درو غور نی فکر نی تو خود قد غور قد فکر خود مصروف است لیکن چند خو جای فوکس نه بس مردم خیال نکردی طرف از ما دو غور تو استیرینگ تو گپش میزنی بس مردم مشکوک خیال نمیگی خدا چی رنگ الان که تو متنی بازو باعث شرمندگی است میشه دیگه بس بعض مردم خود چیزن بس ما میگه نه یار ما مطلب خو اکسپلین نمونم خود لازمی نیست اکسپلین کنی تو پیش مردم ها که هستن لیکن ما خود خبر هستم خود ریالایز منم خود چیزیش من ای که تو خامخا تو که میشه که کلو او توجه بدی کلو اتنشن بدی بس تو منده میشی بس تو ضرورت داره برین تو ریست کنه بس همین خاطر تو باید صحت خورا خیال بیلی اتنشن کسته خور خیال بیلی خوراک خیال بیلی صحت خواهد خیال بیلی و ایر کسته باید آدم عنوان ضعف خیال نکنه تو ایر باید آدم عنوان استرنگت خیال کنه ما درو امزو هوایی والا گبا نمیزنم ما یک دفعه دیگه که ما گب خو ریپیت نم که ما در شروع ویدیو گفتم بعض اوقات است بعض مردم است که ما نمو کوشش نکی شمور اور چیز مگه یک تایپی مقرر است مردم ما نام شکسته در و زیاد موره اما آدمایی که ما مردم کم هایپ منه کم بب منه کی تری ترکدن شما انت ترقی ونن شما انتر کردن انتر جورم من ما از والان ما توتالی پرکتیکال میگم ما کسته تو از خود خورده اینوانی آوردم یعنی مثلا ما خود اکسپوز کردم کمزوری از خود اکسپوز کردم تا که مثلا او قومایی که خودون چی از این عالم مسائل داره هم تب اولاتایش دارن اونار بگم که یار برای شما گود نیوز است واقعا گود نیوز است شما یک کس دنوان سوپر پاور شما میتونن اصلا نورمال آدمایی که یه ای دی اچ دی ولا ایشو نداره شما نکرد میتونن زور باشن پیش باشن دمنی هر چیز خو شرط البته برای از نسبت دیگه یک چیز است که تو زیادتر زحمت میخوای زیادتر چیزا میخوای و این چیزا کسی تو باید شوق و چیزا کنه ما یک پروفسور داشتی که پی اچ دی کرد منی ارمزی فیلد کست و خود چی کست پرووایدر بود و خود از او کست ما کست چیزا دارم اون متام زی کمپالسیو والا کست پرسنالیتی والا کست ایشو داره نه متام زو بعض اوقات است که آدم است که کمپالسیو است یا گو کار ریچوالز داره خود خود پرسنال ریچوالز داره یا گو کار بار بار ریپیت نه گو چیز بار بار کست چک منه یم یک تایپی چیز است نه کمپالسیو والا کست که او پرسنالیتی داره یک دیسوردر که زوالام که است داره اون گفت مایر کست د شوق د پراودلی د از بیج اف آنر کست ما چیزم موبشم ای چیزر کست چرکی ضعف از منی است ای سوپر پاور و این نیست که مطلب ما تو دروغ کنی والا هوپ بدم باز خود خراب بیتم دروغ کنی والا هوپ نیست یه از منی پرکتیکال لایف است و ما لیوینگ اگزامپل هستم امید نم که مطلب ای برای شما امیتر برای دیگه قومایی که امزیال استرگل نه دیگه استودنت ها دیگه آدمای پروفشنال دیگه آدم هم کسته یا حتی اونایی که صاحب اولاد است و اولادایش ازیال استرگل نه برای از نکسته امید بخش باشه برای از نکسته یک راه گشا باشه که اگر تر آدم گرچ باشه است قچی کم مهربان باشین کم سپورت کنین کم قچی صبر کنین کم حوصله کنین فرستریت موشه شماره گرد بر دیزی تر آدم که باشین شمار کم فرستریت چرکی گپ شمار بیزنه قچی کنه از گول گپ شما یا مطلب که است یه گو چیز بار بار ریپیت کنه یا زیاد چی بوره یا خوب فرستریت مونه دیگه کم چیز است لیکن اگر قچی مهربان بودین انکاریج کردین قچی چیزا کردین باز او گرومنه صبح که است برای شما جور بازو که است برای شما جور میشه امید نم که مطلب قوما که است ویدیو ام که است زاین تایم شما زاین نکرده باشه بلکه برای شما مفیده دوستا اگر شما دیسگری منین شما اگر گو بهتر دفینیشن ای دی اچ دی دارین
و شما بهتر اکسپریانس دارین، شما بهتر اکسپلینیشن دارین، برایزی داده مو کست بهتر سجستشن دارین، یا بعضی گبایز مر خیالین که اون مضر است یا یا مطلب هارمفول است، ضرور تنقیدات خو بگین، ضرور مر پوینت اوت کنین بگیار اینی گبایز تو صحیح نیست، اینی مشوره توی داده دادی یا میتر آدمای دیگر دادی صحیح نیست، اینی چیز باید اینی تر کنی، باید الटरनेटिव شی، بهتر ایده شی، یعنی بهتر چیزش. ما خوشحال میشم. شما اگر ذاتی استوریا دارین که اگر شما ADHD دارین استوریا شیر کن، میتونه قد دیگه شما هلپ کنه، چرا که هر فیلد نه مثلا من یک بخشش باش ما میخواست ختم کنم، لیکن این حال من ازی فیلد که استنه گفتگو یک سپورت سیستم که تو دارین، این حال مثلا این هر چی میگم گروپ تراپی که استنه، این حال مثلا مردمایی که بعضی یخ مطلب یه ایشونیه دیگه، مردم بسیار سیریس ایشو داره، مردم مثلا الکلیزم کسته ایشو داره، مردم کسته درگ ایشو داره، درگ یوز کسته ایشو داره، مردم هست که مطلب وایلنس والا بسیار زیاد ایشو داره، سوسایدل کسته تارت داره، مثلا بسیار کامپلکس نفسیاتی مسائل کسته مردم ما دیگه، اونار خو خالی تو دزور دوائی علاج نمیشه و تو صرف د سایکولوژیست علاج نه، بلکه مو سیمیلر آدم سیمیلر گروپاش نامه در صورت گروپ تراپی یک پوینت کسته اونها یک دیگه خورموگه ما خو ماچ تور استرگل ماچ کار بس کدی دیگه موگه یک دیگه سپورت نه خومگه بس سکسس استوری فیلر استوری موگه یار خو ماینی کار کرد دیگه ماینی کار کردم کار نکرد، بس تو فهم خود خالی تونی یک گلگ آدم دیگه هم زیاده ایشو داره، بس و آدم تور منیج مونه، بس چیکار شه تور انکاریج نه تو کسته تور هلپ مونه که تو از منیج چیزا باشه. امزی خاطر کسته ما شما رو انکاریج نم که اگر شما ازیلا دارین استرگل سور کامیابی چیزا کدین تکل کدین و راه یاد دارین، تکنیکا یاد دارین، شیر کن، قد از ما هلپفول میشه، قد دیگه قوما هلپفول میشه دیگه که قومایی که زیاده سیچویشنز دارن، یا قومایی که اولاد دارن اولادایش از سیچویشن دارن میشه، یا استادایی که شاگرد دارن زیاده میشه هلپفوله. ضرور نه گور ضرور آدم هست گرد برد خاطر دزی دور تکنولوژی خو ایشو کست زیاد است، بس اونا کست برای نه هلپفول میشه، این مطلب آنلاین مطلب میتونی برای خود یک چیزا کنی، استوری قد از ما ضرور شیر کن، اکسپریانس قد از ما ضرور شیر کن، اپینین قد از ما ضرور شیر کن، اکسپرتیز قد ما ضرور شیر کن. قدم زی گپ دیگه شما را در پناه خدا میسپارم دیگه. اگر روستیم توغمنین روستشم خوش، شاوتیم توغمنین شاوشم خوش. یک جهان تشکر.